انسان خیرخواه، انسانی که نیت نیک دارد، قلب صاف و پاک دارد، خیرخواه مردم و اسلام و مسلمین هست، هیچ وقت خالق این انسان و خالق این مسلمان و این انسان رو خار و ذلیل نمی‌کند. خواری و ذلیلی و بدبختی انسان در معصیت و بدخواهی خودی همون انسان است. برادران علیه السلام، حالا ببینید اگر دنیا گلستان باشد، همه کامیاب و موفق باشد، همه دوستانه و اهلانه و برادرانه زندگی داشته باشند، اما انسانی که کینه دارد، عداوت دارد، نیت بد دارد، قلب پر از حسد و کبر و غرور و بدخواهی و منمنی و عجب این همه باشد، این عالم گلستان، این دنیای گلستان براش یک جهنم است. چرا؟ به خاطری که هر انسانی، زندگی هر انسانی وابسته به همون قلبش است. در قلبش چیزی که باشد با همون زندگی میکند. سعادت، کامیابی، خوشبختی عامل‌های بیرونی نیست، عامل داخلی است. یعنی همینجا هست. اگر مسلمان رو نیتش نیک باشد، قلبش صاف و پاک باشد، همیشه خیرخواه باشد و تلاش کند که نیکی ها انجام بدهم، انسانی مفید باشم، مسلمانی مفید باشم، مسلمانی مضر ضرر رسان نباشم و برای این خصلت های نیک زحمت بکشد، تلاش کند، پروردگار حتمی اون بنده خیرخواهش رو در کارهای خیر کامیاب و موفق میکند.